الله الرحمن الرحیم ولا حول ولا قوة الا بالله العلی العظیم. الحمد لله رب العالمین. الحمد لله بجمیع محامده كلها علی جمیع نعمه كلها. الحمد لله مالک الملک مجری الفلک مسخر الریاح فالق الاصباح دیان الدین رب العالمین. الحمد لله علی حلمه بعد علمه والحمد لله علی عفوه بعد قدرته والحمد لله علی طول اناته فی غضبه و هو قادر علی ما یرید. ثم الصلاة و السلام علی محمد عبده و رسوله ارسله بالهدى و دین الحق لیظهره علی الدین کله ولو کره المشرکون. اوصیکم عباد الله و نفسی بتقوی الله و اتباع امره و نهیه و اخوفکم من عقابه. خودم و شما بندگان خدا رو به رعایت دستورات الهی، رعایت واجبات و محرماتی که از جانب خداوند برای سعادت بشر تعیین و اعلام شده دعوت می کنم و از خدای رحمان و رحیم می خواهیم که به ما توفیق انجام دستورات و وظایف دینی و وصول به مقام اهل تقوا عنایت بفرماید. داشتیم سخنان امیرالمؤمنین رو در بیان اوصاف متقین مرور می کردیم و همونطور که باز تکرار می کنم ما اینها رو می خوانیم برای اینکه نقطه مقصد برای ما معلوم باشه که این ما به چه سمتی میخوایم حرکت بکنیم. ممکنه نکاتی در این سخنان امیرالمؤمنین باشه که برای ما دست نیافتنی نمایان بشه، فکر کنیم جایی هست که ما به او نمیتونیم برسیم یا ما خیلی با او فاصله داریم. مهم اینه که این نقطه ای رو که امیرالمؤمنین برای ما معرفی میکنه ما به اون سمت نزدیک بشیم و خودمون رو وقتی با اون نقطه مقایسه میکنیم احساس کنیم از قبل، از 1 سال قبل، از 1 ماه قبل، از 2 روز قبل به این نزدیکتر شدیم. اگر احساس کردیم خودمون رو با این نقطه وقتی سنجیدیم و با این اوصاف و نکاتی که امیرالمؤمنین بیان میکنند مقایسه کردیم، احساس کردیم فاصلمون کم شده و به این نقاط و به این اوصافی که امیرالمؤمنین بیان میکنن نزدیکتر شدیم. این خودش نشانه خوبیه. این خودش نشون دهنده اینه که ما مسیر رو درست داریم میریم و جهتگیری حرکت ما در زندگی صحیحه و داریم به اون قله نزدیک میشیم. ما الان داریم قله رو از سخنان امیرالمؤمنین به دست میدیم و بحث میکنیم. این قله است و ما در دامنه این کوهیم. مهم اینه که ما به سمت این قله پیش بریم. هر چقدر نزدیکتر به این قله شدیم مسیر رو نشون میده صحیح داریم حرکت میکنیم. ششمین فضیلتی که امیرالمؤمنین در این کلامشون که به خطبه حمام معروف هست بیان میکنند راجع متقین میفرماید نزلت انفسهم منهم فی البلاء کلتی نزلت فی الرخاء. متقین در برابر سختی ها و مشکلات و بلایا به همان صورت هستند که در مقابل کارهای آسان و راحت. خب برای افراد مختلف کارهای مختلف ممکنه بعضی سخت باشه بعضی آسان باشه. برای یک فرد در حالات مختلف ممکنه یک کاری سخت باشه یا آسان باشه. اما برای متقین تفاوتی بین کار سخت و آسان وجود نداره. سخت ترین کارها برای متقین به همان صورت سخت جلوه میکنه که آسان ترین کارها. تفاوتی بین کار سخت و آسان برای متقین وجود نداره. نزلت انفسهم منهم فی البلاء کلتی نزلت فی الرخاء. به همان صورت که در برابر کارهای آسان و ساده
مواجه میشن به همون صورت در برابر کارهای سخت هم مواجه میشن. همانطور که کار آسان برای انسان گواراست، برای متقین کار سخت هم به همون صورت گواراست. امیرالمومنین در کلام دیگری در بیان اوصاف افراد برگزیده می‌فرمایند این افراد برگزیده، این اولیاء خداوند این ویژگی رو دارند که استلانوا ما استوعره المترفون، اون چه که برای انسان‌های مترف، انسان‌های نازپرورده سخت هست برای اینها آسان هست. و استلانوا ما استوعره المترفون و انسوا بما استوحش منه الجاهلون، چیزی که برای افراد نادان، افراد جاهل وحشت آور هست، اینا باش انس دارند، مأنوسند باش. انسوا بما استوحش منه الجاهلون، برگزیدگان خداوند کاری که برای دیگران سخته برای اینها آسانه، کاری که برای دیگران وحشت آور هست اینا باش مأنوسند و انس باش دارند. حالا راز دشواری یا آسانی کار چیه؟ چرا یک کاری برای یک نفر سخته، همون کار برای دیگری آسانه؟ گاهی از اوقات یک کاری امسال برای یک نفر سخته، سال بعد براش آسان میشه، امروز براش سخته، فردا آسان میشه. راز این سختی و آسانی چیه؟ که متقین کار سختی براشون وجود نداره. امیرالمومنین میفرماید سخت ترین کارها برای متقین به سان آسان ترین کارهاست، کار سختی برای آنها وجود نداره. امیرالمومنین باز در کلام دیگر از این حضرت میفرمایند که افراد مختلفند. ان هذه القلوب اوعیه فخیرها اوعاها، همه مردم دارای ظرفیتی هستند، مانند ظرفهایی هستند و ظرفیت و گنجایشی دارند. بهترین مردم کسی است که ظرفیتش بیشتر باشد، جانش توسعه بیشتری داشته باشه، گنجایش وجودیش فراختر باشه. پس افراد مختلفند به ظرفیت. این تفاوت سهل بودن یا سخت بودن، آسان بودن یا مشکل بودن کار، یکیش به ظرفیت برمیگرده. خود افراد ظرفیت هاشون فرق میکنه. افرادی هستند پر ظرفیت، افرادی هستند کم ظرفیت. و این تفاوت حتی خود افراد هم در حالات مختلف ظرفیت هاشون فرق میکنه. امیرالمومنین میفرمایند که کل وعاء، قبلا هم شاید ما به مناسبت این کلام حضرت رو بهش اشاره کرده باشیم، کل وعاء یضیق بما جعل فیه، هر ظرفی به واسطه ماده‌ای که توش قرار داده میشه ظرفیتش کم میشه. اگه مثلا یک بشکه‌ای هست، یک ظرفی هست 20 لیتر آب جا میگیره، خب وقتی توش 10 لیتر آب ریختید این دیگه 10 لیتر دیگه جا داره. هر چی توش ماده بریزید ظرفیتش کم میشه چون پر میشه. این لیوان الان فقط دیگه انقدر ظرفیت داره، اگر آب توش نبود انقدر ظرفیت داشت، حالا انقدر شده ظرفیتش. هر چی توش بریزید ظرفیتش کم میشه چون پر میشه. امیرالمومنین میفرمایند کل وعاء یضیق بما جعل فیه الا وعاء العلم فانه یتسع به. شما در ظرف وجودتون هر چه علم بریزید ظرفیتتون بیشتر میشه، برخلاف ظرف هایی که آدم هر چی توش بریزه گنجایشش کم میشه چون داره پر میشه. ولی هر چی علم شما به وجود خودتون اضافه بکنید گنجایش بیشتر میشه، ظرفیت بیشتر میشه. پس این هم تفاوتی در خود فرد. یک کاری ممکنه امسال برای شخص سخت جلوه بکنه، ولی با توسعه وجود خودش، با بیشتر کردن ظرفیت وجود خودش، سال بعد براش راحت باشه و آسانتر بتونه اون کار رو انجام بده. خب ما میدونیم که انسان به طور طبیعی به سمت بدیها کشش داره. زین للناس حب الشهوات،
من النساء والبنین والقناطیر المقنطره من الذهب والفضه والخیل المسومه والانعام والحرث. این چیزها برای انسان خوشایند شده، زین للناس، زینت داده شده. شهواتی از قبیل زن و بچه و اموال و طلا و نقره و طبیعتا انسان به سمت این چیزها کشش داره. یا اونجا که میفرمند حفت الجنت بالمکاره و حفت النار بالشهوات، به طور طبیعی کسی که میخواد حرکت بکنه، به طور طبیعی کشش طبیعی انسان به سمت چیزایی که ازش خوشش میاد. و این آیات بیان میکند که اونچه که برای انسان خوشاینده این اموریه که انسان رو نهایتاً به سرمنزل مقصود نمیرسونه اگر کسی فقط ممحض در اینها باشه و فقط به دنبال این امور پیش بره. تا وقتی که شخص گرفتار خودشه و تا وقتی گرفتار خودخواهی خودش هست، فقط به خودش فکر میکنه، این شخص نخواهد توانست بسیاری از امور رو انجام بده. عارفان میگن اعدا عدوک نفس و کلتی بین جنبیک، دشمنترین دشمنان شما اون نفس، اون خود شماست. خود شما که با وجود خودتون آمیخته هست، اگر شما زمام کار رو به خودتون سپردید، این شما رو به گمراهی خواهد کشوند. و اگر کسی این خود رو زیر پا گذاشت، خواسته ها و خودخواهی های خودش رو زیر پا گذاشت، به قول شاعر آن نفسی که با خودی یار چو خار آیدت، وان نفسی که بی خودی یار چو کار آیدت. آن نفسی که با خودی خود تو شکار پشه ای، وان نفسی که بی خودی پیل شکار آیدت. کسی که گرفتار خودشه در مقابل کارهای ساده گرفتار میشه. آن نفسی که با خودی خود تو شکار پشه ای، وان نفسی که بی خودی پیل شکار آیدت. آن نفسی که با خودی بسته ابر قصه ای، وان نفسی که بی خودی مه به کنار آیدت. آن نفسی که با خودی همچو خزان فسرده ای، وان نفسی که بی خودی دی چو بهار آیدت. جمله بیقراریت از طلب قرار توست، طالب بیقرار شو تا که قرار آیدت. از خودت بیا بیرون، از خودت، از نفسانیت خودت جدا بشو، متصل به دریای فیض الهی بشو. اون وقت ببین که چقدر قدرت پیدا خواهی کرد. اگر کسی خودش رو نبینه و فقط نگاهش به خدا باشه و فقط طالب خدا باشه و فقط در مسیر نزدیکی به خداوند قدم برداره، به جایی خواهد رسید طبق سخن پیامبر اکرم. پیامبر اکرم میفرمایند که ما تقرب الی عبدی بشیء احب مما افترضت علیه. بنده من به هیچ چیزی بیشتر از واجبات به من نزدیک نمیشه. اینو اسمشو گذاشتن مقام قرب فرائض. یعنی با انجام واجبات انسان به خدا تقرب میجوید. اما یه مقام بالاتر هم هست که نامشو گذاشتن مقام قرب نوافل. در ادامه پیامبر اکرم میفرمایند، این پیامبر حدیث قدسی رو بیان میکنند، ان الله قال ما تقرب الی عبدی بشیء احب مما افترضت علیه. و ما یزال، باز ادامه حدیث قدسی، پیامبر از سخن خداوند رو میفرمایند، و ما یزال عبدی یتقرب الی بالنوافل. بنده خدا علاوه بر واجباتی که انجام میده به امور مستحب بپردازه، به نافله ها بپردازه. یعنی فقط به انجام واجبات. کسی که فقط با انجام واجبات به خداوند تقرب میجوید، خب به قرب فرائض میرسه، مقام بالایی است. اما کسی که از اون بالاتر رو میخواد، مقام قرب نوافل، با انجام نافله ها
به خداوند نزدیک بشه. در طبق حدیث قدسی خداوند میفرمایند و ما یزال عبدی یتقرب الی بالنوافل. خب نتیجه چی میشه؟ حتی احبه، محبوب من میشه، محبوب خداوند میشه. کسی که با نوافل به خداوند تقرب میجوید محبوب خدا میشه. خب بعدش چه اتفاقی میفته؟ فاذا احببته، بنده ای رو که من خدا دوست داشته باشم، کنت سمعه الذی یسمع به و بصره الذی یبصر به و یده التي یبطش بها و رجله التي یمشی بها. من خدا میشم چشم او، من خدا میشم گوش او، من خدا میشم دست او، من خدا میشم پای او. یعنی شخص میتونه با تقرب جستن به خدا دستش دست خدایی بشه، پاش پای خدایی بشه، چشمش چشم خدایی بشه، گوشش گوش خدایی بشه. خب چنین شخصی دیگه چه چیزی براش سخت میشه؟ دیگه اصلا امر سختی براش باقی میمونه. کسی که متصل به قدرت لایزال الهی بشه دیگه چه سختی براش هست؟ مگه برای خدا کار سختی وجود داره؟ مگه برای خدا تفاوت بین سخت و آسان وجود داره؟ و کسی هم که به این مقام رسید دیگه برایش سخت و آسانی وجود نداره. و امیرالمؤمنین وقتی میگه متقین براشون سخت و آسان وجود نداره، یعنی به اینجا رسیدند. متقی کسی هست که با چشم الهی میبینه، با گوش الهی میشنوه، با دست الهی اقدام میکنه، با پای الهی گام برمیداره. خب چنین کسی دیگه سختی براش وجود نداره. ما همه در ماه شعبان هستیم. یکی از زیباترین مناجات های که به دست ما رسیده مناجات شعبانیه است. حتما شما با مناجات شعبانیه دمخور بودید، یا اگر نه بخوانید مناجات شعبانیه رو و معانیش دقت بکنید. عجیب این مناجاتیه که شاید ما کمتر داشته باشیم جزو ادعیه و مناجات ها که همه ائمه ملتزم به او بودند و او رو میخواندند و با خدا با اون مناجات میکردند. مناجات شعبانی نقل شده چیزی هست که همه ائمه ملتزم بودند که با این سخنان، با این کلمات با خداوند سخن بگن. عجیب این مناجات. یه جاهایی اصلا عشق بازی با خدا داره. الهی ان اخذتنی به جرمی اخذتک بعفوک. خدایا اگه تو منو مؤاخذه کنی که چرا تو جرم مرتکب شدی، منم تو رو مؤاخذه میکنم. من جرم مرتکب شدم، من بنده ضعیفی بودم، تو چرا عفو نکردی؟ الهی ان اخذتنی به ذنوبی اخذتک به مغفرتک. اگه تو منو مؤاخذه بکنی که چرا گناه انجام دادی، من تو رو مؤاخذه میکنم، چرا عفو شامل حال من نشد، چرا مغفرت شامل حال من نشد. ان ادخلتن النار اعلمت اهلها انی احبک. اگه منو به آتش داخل کنی به همه میگم که من عاشق خدام. این فقط عشق بازی با خداست، این اعتراض به خدا نیست. و خدا این قبیل، این که ائمه ما یاد دادن که آدم باید با خدا عاشقانه سخن بگه، باید با خدا عشق بازی بکنه، رابطه با خدا باید رابطه عاشقانه باشه. در ادامه همین مناجات داره که میفرماید، به خدا عرض میکنه الهی حبلی کمال الانقطاع الیک. خدایا انقطاع کامل رو نصیب من بگردان. الهی حبلی کمال الانقطاع الیک و انر ابصار قلوبنا بضیاء نظرها الیک. چشمان ما رو با نور خودت روشن بگردان. حتی تخرق ابصار القلوب حجب النور فتصل الی معدن العظمه. تا این پرده های نورانی رو هم بدرانیم و متصل به تو بشم. یعنی همون مقام فناء فی الله که عرفا بیان میکنند، یعنی انسان فانی در خدا بشه. همون مقامی که خدا چشم انسان بشه، خدا گوش انسان بشه، خدا دست انسان بشه، خدا پای انسان بشه.
آن یکی آمد در یاری بزد، گفت یارش کیستی ای معتمد. اومد در خونه معشوقش در زد. اون گفت کیه دم در؟ آن یکی آمد در یاری بزد، گفت یارش کیستی ای معتمد. گفت من. گفتش برو هنگام نیست، بر چنین خانی مقام خام نیست. گفت برو، تو هنوز پخته نشدی، هنوز خامی، برو، اینجا جات نیست. رفت آن مسکین و سالی در سفر، در فراق دوست سوزید از شرر. رفت یه سال توی کوه و دشت و بیابان همش سوخت از فراق این معشوقش که از در خونش گفته بود نه تو هنوز خامی. رفت و یه سال سوخت، پخته گشتان سوخته. پس بازگشت، باز گرد خانه هم بازگشت. حلقه زد بر در به 100 ترس و ادب، تا به نجهد بی ادب لفظی ز لب. با نگرانی خیلی با مراقبت در زد، نکنه یه بار یک کلامی بگه باز معشوق راش نده. بانگ زد یارش که بر در کیست آن، گفت بر در هم تویی ای دلستان. خودتی دم در، دیگه منی در کار نیست، دیگه من فانیه در تو هم، دیگه خودتی. گفت بر در هم تویی ای دلستان. گفت اکنون چون منی پس اندر آی، نیست چون جای دو من در یک سرای. اگر کسی میخواد به این مقام برسه باید با خداوند عشق بازی کنه، باید عاشقانه با خدا مواجه بشه. و اگر کسی به این جایگاه رسید دیگه سختی و آسانی برش وجود نداره. اینکه قرآن میفرماید الا ان اولیاء الله لا خوف علیهم ولا هم یحزنون، اولیاء خداوند هیچ خوف و هیچ ترس و هیچ نگرانی براشون وجود نداره. کسانی هستند که به این جایگاه رسیدن. کسی که متصل به خدا شد، کسی که فانی فی الله شد، کسی که نفسانیتی و خودی برای او باقی نمانده باشه، دیگه از چی میخواد بترسه؟ مگه خدا از چیزی میترسه؟ مگه برای خدا سختی وجود داره؟ مگه برای خدا ناشدنی وجود داره؟ به هر حال متقین دارای چنین ویژگی هستند. گفتم این بیان قله است و هر چقدر که ما به این اوصاف نزدیک بشیم مسیر رو داریم صحیح میریم. امیدواریم خداوند به همه ما توفیق حرکت در این مسیر عنایت بفرماید. خدایا ما را با این معارف عمیق آشنا بفرما، ما را نسبت به دینت، نسبت به احکام و آموزه های دین توفیق عمل عنایت بفرما و ما را در زمره متقین و مؤمنان و عاملان به عمل صالح قرار بده. بسم الله الرحمن الرحیم. والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.